این روزا از خیلیا میشنویم که من سیاسی نیستم، پس حرفی نمیزنم. ولی وقتی که جون یه سری آدم بیگناه این وسط گرفته میشه، سکوت کردن اینجا دیگه خنثی نیست. یه انتخابه و بعضی موقع‌ها این انتخابا شاید غیر قابل بخشش باشه. یکی از مهمترین مسئولیتایی که ما توی این دنیا داریم اینه که فکر کنیم، بپرسیم و به راحتی از مسائل عبور نکنیم. تا حالا براتون پیش اومده که یه کاری رو انجام ندین، نکنین و سالها بعد بفهمی که اون نکردن مهمترین کاری بوده که باید انجام میدادی؟ من سبام و اینجا ویکلی سباه. این مقدمه که گفتم بی ربط به ادامه ویدیو نیست. من اینجا قراره یه مجله فرهنگی شخصی داشته باشم. یعنی کتابایی که خوندم رو نه اینکه داستانش رو بیام براتون تعریف کنم، ولی بگم که چی از اون کتاب برای من مونده. البته این باز نظر شخصی منه، چون هر کسی برداشتی که از کتاب میکنه ممکنه متفاوت باشه. یعنی میخوام برداشت شخصی خودم بعد از خوندن اون کتاب رو به شماها بگم یا برای شما به اشتراک بذارم. راستش من به نسبت میشه گفتش که مخصوصا این چند سال اخیر کتاب زیاد میخونم. این مثلا ردیف آره دیگه درسته، این ردیف کتاباییه که از موقعی که اومدم عمان خوندم. خب شاید به نسبت خیلیا تعداد زیادی نبوده، ولی به نسبت خودم یعنی به نسبت سالهای پیشم خوب بوده، یه عدد خوبیه. ولی خیلی موقع‌ها برام پیش اومده که حتی اسم نویسنده کتابم یادم میره تا برسه به این که بدونم مثلا من این کتاب خوندم یا نه. مثلا یکی بهم میگه که فلان کتاب خوندی، من اصلا حتی نمیدونم خوندمش یا نه. به خاطر همین تصمیم گرفتم برای خودم یه مروری از کتابایی که خوندم داشته باشم. اول برای خودم یادآوری کنم که چه چیز این کتاب برام مونده و بعد برم راجع به این بخونم که چی شده این نویسنده این کتابو نوشته. پس به مجله فرهنگی شخصی من خوش اومدی. اولین کتابی که میخوام در موردش حرف بزنم و مطمئنم خیلیاتون خوندین و حتی این روزا جملات این کتاب رو من خیلی تو این ریل های اینستاگرام میبینم، کتاب سقوط از آلبرت کامو. دم دست گذاشته بودم که بیارم اینطوری نشون بدم بهتون. کتاب کم حجمیه و خیلی راحت میشه خوندش، ولی از اون طرف کتابیه که شاید مثلا بهتون بگم که هر چند سال آدم دوست داره بهش مراجعه کنه و بخونتش. این وسط یه چیزی هم میخواستم بهتون بگم، اینو البته تراپیستم بهم گفتش. داشتیم در مورد همین موضوعی که من کتاب‌ها از ذهنم میره و اینا با هم حرف میزنیم. گفتش که تا قبل 30 سالگی شما تعداد کتاب‌هایی که میخونین مهمه، ولی بعد از 30 سالگی چقدر اون کتاب روتون تاثیر گذاشته مهمه. یعنی اینکه یه ذره بعد عمیق‌تر بشین رو اون کتابه. و میگفتش که ناخودآگاه این کتابایی که تو خوندی با اینکه اصلاً هیچی ازشون یادت نیست، ولی رو تو تاثیرای خودشونو میذارن. حالا اینم میخواستم همینطوری اضافه کنم. قهرمان این کتاب یا راوی این کتاب یه آدم معمولی نیستش. یه وکیل خیلی معروفه که توی پاریس زندگی میکنه، همه دوستش دارن، محترمه، آدمی که به آدمای دیگه کمک میکنه. اما بعد از یه اتفاق همه چی اون دگرگون میشه. یه شب وقتی که داشته از روی یه پلی رد میشده، صدای افتادن یه زن رو میشنوه و رد میشه. کمک نمیکنه. نه اینکه نتونه کمک کنه، کمک نمیکنه. و نه برگشتی در کار بوده و نه اطلاع رسانی. این لحظه نقطه فروپاشی اونه. البته فروپاشی هم نمیدونم واقعا کلمه درستی هستش یا نه. یه جور نقطه تحول اون تو زندگیشه. بعد از اون تصمیم میگیره، انقدر سر این موضوع عذاب وجدان داشته که تصمیم میگیره که به عنوان یه فرد ناشناس بره، مثلا برای اون زمان دیگه بره آمستردام زندگی کنه و اسمی که برای خودش انتخاب میکنه قاضی توبه‌کاره. همطور که بهتون گفتم نمیخوام کل کتابو براتون اسپویل کنم که اگر کسایی نخوندن کتاب رو برن بخونن. کتاب جذابیت انقدر داره که اگرم
اسپویل بشه باز بخوای بری بخونی، ولی نمیخوام داستان کتاب رو اینجا براتون تعریف کنم. در واقع در کل میخوام بگم که از نظر من، از برداشت من، سقوط داستان مردیه که تصویر اخلاقی که از خودش ساخته بود، تصویر اخلاقی محترمی که از خودش ساخته بود دروغه و از طریق اعتراف کردن کل داستان انسان مدرن رو زیر سوال میبره. خب اینجا این اطلاعات هم بهتون بگم که به نظر من چرا آلبرت کامو این کتاب رو نوشته. سقوط در سال 1956 نوشته شده، دقیقاً بلا فاصله بعد از جنگ جهانی دوم بوده. اروپا تازه از جنگ اومده بوده بیرون و مسلماً توی جنگ خیلی دراماهای مختلفی برای آدما پیش اومده که ما خودمونم خیلی موقع‌ها تجربهش کردیم و این روزا بیشتر هم داریم تجربهش میکنیم. خیلی بر من جالبه که یه موقع‌هایی من خودم، حالا این الان بی ربط به این کتابه، یه نظر شخصی خودمه، خیلی موقع‌ها وقتی که یه کتابو میخونم زیاد به دلم نمیشینه به خاطر اینکه اون موقعیت رو تا حالا درک نکردم، ولی بلا فاصله بعد از اینکه توی اون موقعیت قرار میگیرم و اگر اون کتاب رو بخونم با تمام وجودم درک میکنم و بیشتر از خوندنش لذت میبرم. شاید خیلی از کتابای نصف کاره که گذاشتم و تعدادشون هم کم نیستش تو این روزا بهتر درکشون کنم. حالا بریم سراغ این که به نظر من چرا کامو اومد این کتاب رو نوشته. تو اون دوران آلبرت کامو توی دایره آدمای روشنفکر پاریس قرار می گرفت که سارتر یکی از اون روشنفکرا بوده، یعنی یکی از کسایی که با کامو ارتباط خوبی داشته سارتر بوده. ولی بعد از یه مدت اون خودشو کم کم از این دایره آدمای روشنفکر میاره بیرون و بیشتر داشته به مسئولیت‌های فردی فکر می‌کرده. و سقوط هم به نظر من نتیجه همین فکر است. در خلال جنگ خیلی اتفاقای مختلفی میفته مسلما. خیلی ها در این دوران فقط تماشاگر نبودن، بلکه در سکوت و بیعملی شریک بودن. و انگار، بازم میگم انگار چون مطمئن نیستم، پرسش کامو این بوده که این وسط آیا فقط بدها مقصرن یا ماهایی که کاری هم نکردیم توش سهیمیم؟ چیز ارزشمندی که از این کتاب برای من موندش و دیدین بعد از اینکه کتاب رو میخونی یه مدت بهش فکر میکنی، متاسفانه انگار باید مکتوب کنی برای خودت. اصلا شاید یکی از علتی هایی که تصمیم گرفتم این مجله فرهنگی شخصی رو داشته باشم این بودش که به خودم یادآوری کنم که چه چیزی از این کتاب برای تو موندش. چیزی که از این کتاب برای من موندش این بودش که ما آدما خیلی موقع‌ها کارهای خوبی که انجام میدیم، نه همش ولی خیلی از کارهای خوبی رو که انجام میدیم برای اینه که تصویر خوبی از خودمون به نمایش بذاریم. میدونین نه اینکه یه نقاب بذاریم رو صورتمون، اون کاملا مبحثش جداه، اون کاملا موضوعش جداه. این که میخوایم خودمون رو فراتر از اون چیزی که هستیم نشون بدیم و برامون بعض موقع سخت میشه که اعتراف کنیم من اون قدم که شاید بقیه فکر کنن خوب نیستم. سقوط هنوزم کتاب مهمیه. ببینیم بعضی از کتابا به نظر من تایم به تایم کتابای مهمی حساب میشن، یعنی در یه دوره تاریخ مهمن، در یه دوره اصلا مهم نیستن، اهمیتی ندارن. بعضی از کتابا هم که فقط در همون دوره که نوشته شدن کتابای مهمی هن. معمولا این کتابا هم کتابایی آدم از خوندنش اونقدر لذت نمیبره. اما سقوط هنوز کتاب مهمیه چون در واقع به یه چیز فردی داره نگاه میکنه، یعنی یک کنکاشت فردیه در درون خود انسانه و توی این دوره‌ای که زندگی میکنیم ما به راحتی میتونیم خودمون رو آدم آگاه یا شاید هم واقعا باشیم با اخلاق و خوبی نشون بدیم. ولی سوال اصلی این کتاب اینه که وقتی باید کاری میکردیم و نکردیم واقعا چه کسی هستیم؟ بعضی از سقوط‌ها ممکنه دیده نشن ولی صداش تا آخر عمر توی ذهن آدم بمونه. امیدوارم که خیلی پرحرفی نکرده باشم. امروز روز خیلی مهمیه برای هممون، برای همه ما ایرانی ها خیلی مهمه. ضحاک زمانه، نمیدونه آدم اسمشو چی بذاره، از بین رفتش، کشته شد و واقعا من که به شخص خیلی امروز فقط لبخند روی صورتم بود و خیلی جالب شد که مصادف شد با این سقوطی که میخواستم در موردش حرف بزنم. و در ضمن ما هیچ وقت یادمون نمیره که اون جوونها، نوجوونها، اون کودکان
و اون انسان‌هایی که بیگناه بودن و جان باختن توی خیابون‌ها، اونا باعث شدن که ما این لبخند رو صورتمون بیاد. من واقعا یادم نمیاد آخرین بار که شادی جمعی رو توی مردم دیدم. شاید مثلا برای فوتبال بوده، یادم نمیاد دقیقاً. آخه بار آخر جام جهانی هم که نبوده، منظورم اون نیستش. نمیدونم دقیقاً کی بوده، حالا شما بگین برای شما کی بوده. حالا اینجا میخواستم 3 کتاب دیگه بهتون معرفی کنم که شاید دوست داشته باشین. اگر مثلا سقوط رو خوندین، شاید دوست داشته باشین که این کتابا رو هم بخونین. یکیش بیگانه آلبرت کاموه که اینو من خوندم، یادم میاد که خوندم و حتما در موردش حرف میزنم و ربط داره یه جورایی به این کتابم. یکیش کتاب تهوع سارتره که اونم خیلی کتاب جالبیه. اینم من خوندم، اینم یادمه که خوندم. یه رمان فلسفی اگزیستانسیالیستیه، در مورد یه مردیه که ناگهان مثلا همه چی براش تهوع آور میشه. و 3مین کتابم یادداشت‌های زیرزمین از داستایوفسکیه. البته من این کتابو نخوندم، حتما میخوام برم بخونمش و اینکه میدونم که اینم جزء دسته کتاب‌های اعترافی قرار میگیره. نمیدونم راستش، امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشین، براتون مفید باشه. برای خود من شخصا مفید بود، چون وقتی که بلند در مورد چیزی حرف میزنی بیشتر تو ذهنت میمونه. امیدوارم که برای شما مفید باشه. اگر پیشنهادی دارین در مورد این مجله فرهنگی حتما بهم بگین، یعنی مثلا دوست دارین چه بخشای دیگه اضافه بشه. خودم فکر کردم که بخش پادکست و اینا بهش اضافه کنن. حالا شما بهم بگین دیگه چه جوری دوست دارین باشه. اینو به عنوان ویدیو اول داشته باشین، در ادامه ببینیم میتونیم قوی ترش کنیم یا نه.